عید سعید امشب رو به شما تبریک عرض میکنیم. شب نیمه شعبان 2 عید است. یک عید ولادت حضرت ولی الله الاعظم ارواحنا فدا و دیگری عید خود شب نیمه شعبان و فضیلت‌های امشب که شب توجه و توسل و دعا و تضرع است. امشب شبی است در اعداد شب‌های معدود دوران سال که عبادت در آنها و دعای در آنها و راز و نیاز به خدا در آنها یک خصوصیتی دارد، مثل شب‌های قدر. بنابراین اینی که انسان فرصت پیدا کنه در یه موقعیتی مثل امشب، خدای متعال به انسان مهلت بده و فرصت بده که با خدا حرف بزنه، راز و نیاز کنه، دعا کنه، درخواست کنه و امیدوار باشه که خدای متعال در مثل امشبی دعا رو مستجاب میکند، خواستهای انسان رو اجابت میکنه. اگر دعا به معنای واقعی کلمه دعا باشه، حقیقتاً خواستن باشه. خود این یک فرصت مهمی است. حقیقتاً این هم مبارکه. اینی که خدای متعال به ما اجازه داده که ما با او حرف بزنیم، از او بخواهیم، این خودش نعمت بزرگی است. اذنت لی فی دعائک. اگر راه گفتگوی با خودش رو خدای متعال در بندگان میبست، مثل پرنده هایی بودن بندگان که در قفس گرفتارند. وقتی راه گفتگو رو باز کرد، راه درخواست رو، انابه رو، تضرع رو، خشوع رو باز کرد، انسان مثل پرنده‌ای است که میتوانه پرواز کنه. یکی از برترین و ممتازترین دعاها، دعا برای وجود مقدس ولی عصر ارواحنا فدا، دعا برای تعجیل فرج اون بزرگوار، دعا برای برآمدن حاجات اون بزرگوار.